ورزش یک ارزشه، هم در سطح افراد، یعنی یک فرد ورزشکار نسبت به یک فردی که ورزش نمی‌کنه یک ارزش افزوده داره، و هم در سطح ملی، در سطح کشوری که در اون ورزش هست، ورزش عمومی هست و ورزش قهرمانی که الگوی ورزش عمومی است وجود داره، این کشور یک ارزش افزوده‌ای نسبت به دیگران داره. امروز این در دنیا جا افتاده است، این را همه میدانند، همه میفهمند، لذا میبینید چقدر برای ورزش‌های قهرمانی و کمک به قهرمان‌هاشون خرج میکنن، تلاش میکنن، حتی گاهی سیاست‌هاشون را هم پشت سر این قرار میدن. در دنیا امروز با اینکه شعار میدن که ورزش سیاسی نشه، سیاست داخل ورزش نشه، از این شعارها در دنیا هست، اما حتی سیاست رو هم گاهی اوقات پشت سر ورزش قرار میدن. برای چی؟ برای اینکه کشورشون رو به برکت ورزش و با زینت ورزش سرافراز کنن. ورزش اینجوریه. لذا شما که در این میدان ورزش مشغول تلاش هستید، باید احساس کنید و حقیقتاً معتقد باشید یک کار با ارزشی رو، ارزش معنوی رو دارید انجام میدید و اگر نیتتون رو خدمت به کشور و به جمهوری اسلامی قرار بدید، قطعاً یک حسنه الهی و معنوی هم هست، یعنی دارای ثوابه، مثل عبادت میمونه، یک عبادت تبدیل میشه به یک عبادت. اینجا مرکز مقاومت است.